سلام، من آرشم. اینجا کانال پرژن پوئتریه و اگر در حال تماشای ما هستید قطعا از علاقه‌مندان به شعر و ادب پارسی هستید. بنابراین بریم بپردازیم به حکایت 11 از گلستان سعدی. در حکایت قبلی از گلستان سعدی رو با هم تحلیل و تفسیر کردیم، مطالعه کردیم، لذت بردیم. اگر تماشا نفرمودید لینک پلیلیستش این بالا در دسترستون هست، حتما مطالعه بفرمایید، لذت میبرید. و اما میرسیم به حکایت 11، یک حکایت کپسولی و کوتاه اما بسیار تند و تیز با کمی چاشنی طنز. سعدی در حکایت 11 میگه درویشی مستجاب الدعوه در بغداد پدید آمد. مستجاب الدعوه یعنی کسی که هر دعایی میکنه پذیرفته میشه. خدای نیم نگاهی بهش داره. ببخشید که من همه چیز رو به زبان محاوره یک بار تکرار میکنم، به خاطر زیرنویس انگلیسی است. میگه درویشی که دعاش پذیرفته میشد، این خبر در گوش همه پیچیده بود که این هر دعایی میکنه مستجاب الدعوه است، خدا قبول میکنه، میپذیره، برآورده میکنه. در بغداد این پدید اومد، همه دیدنش. حجاج یوسف را خبر کردند، بخواندش و گفت دعای خیری بر من کن. این حجاج یوسف حجاج ابن یوسف هست. حجاج ابن یوسف ثقفی والی حجاز و عراق بوده. والی رو بهترین ترجمه‌ای که میشه ازش داشت استاندار یا فرماندار هست. بسیار سختگیر بود، به سفاکی و خونریزی مشهور بود. حالا ای حال میفهمه که همچین درویشی از هر دعایی میکنه قبول میشه. میگه این صداش کنید، درش دارید بیاریدش اینجا. میبرنش پیش حجاج ابن یوسف و برمیگرده به درویش میگه دعای خیری به من بکن، تو که هرچی میگی خدا میپذیره، دعای منم بکن. گفت خدایا جانش بستان. درویش یه لحظه رو کرد به خدا، احتمالاً یه نیشخندی هم زده بود، یه لبخندی هم به روی لب داشت و از خدا خواست که جون اینو بگیر، بکشش. گفت از بحر خدا این چه دعاست؟ حجاج ابن یوسف بهش نگاه کرد، گفت خدا خیرت بده، من تو رو گفتم بیای دعای خیر بکنی، چه دعایی؟ دعا کردی منو بکشه خدا. گفت دعای خیر است تو را و جمله مسلمانان را. گفت تو خبر نداری، من یه دعای هیبریدی کردم، با یه تیر دو نشون زدم. من تو رو دعا کردم، من بقیه مسلمانان رو. تو که صفاک خونریزی، خدا خیرت بده، اما زودتر بمیری هم برای خودت بهتره، هم برای مسلمان‌ها. برای خودت بهتره با این وضعیتی که تو پیش گرفتی، هر چی زودتر بمیری اونور در اون دنیا قرار عذاب و عقاب کمتری ببینی. دعای خیر تو و بقیه مسلمان‌ها از دست تو راحت میشن. چه کاری؟ ای زبردست زیر دست آزار، گرم تا کی بماند این بازار. زبر یعنی بالا، زیر یعنی پایین. میگه تو که بالا نشینی، تو که فرمانداری، والی هستی، چه میدونم یه بخشی رو داری سلطنت میکنی، تا کی میخوای به دیده حقارت به مردم نگاه کنی؟ تا کی میخوای از بالا به پایین بهشون نگاه کنی، خون ریزی بکنی؟ گرم تا کی بماند این بازار. فکر کردی تا کی میتونی اینجوری ادامه بدی؟ این بازار ظلم و صفاکی و خون ریزی تو قرار نیست همینجوری گرم بمونه. بالاخره به تهش میرسی، بالاخره پایین کشیده میشی. به چه کار آیدت جهانداری، مردنت به که مردم آزاری. میگه تو که جنبشو نداری، تو که لیاقتشو نداری، تو که جنمش رو نداری، در خودت نمیبینی، اصلا جنبه قدرت رو نداری، به چه کار آیدت جهانداری؟ اصلا برای چون بالا نشستی؟ به کارت نمیاد که. مردنت به که مردم آزاری، تو بمیری بهتر از اینه که مردم رو آزار بدی. که حکایت کپسولی عرض کردم اما حرفش خیلی تند و تیز و عمیقه. من یاد یه حکایتی از عبید زاکانی میافتم. عبید هم طنازی خاص خودش رو داشت و حکایت کوتاه بسیار جذابی داشت. یه دوستی به دوستی میرسه بهش میگه من این چشم درد میکنه، تدبیر چیه؟ این دوستش هم یه نگاهی بهش میکنه، میگه منم پارسال دندونم درد میکرد کندمش. تو هم دلت میخواد بکنش. عین سپردن کار به دست یک کارنشناسه. یعنی شما کسی رو بذارید کاری رو انجام بده که لایقش نیست، آگاهی ازش نداره. حالا چه دیگه، اگه یه حاکم باشه، یک والی باشه، یک فرمانروا باشه که بدتر. بسپریمش به دست حافظ انتهای این پست رو. مباش در پی آزار و هرچه خواهی کن، که در شریعت ما غیر از این گناهی نیست. انان کشیده رو ای پادشاه کشور حسن، که نیست بر سر راهی که دادخواهی نیست.
برسه به گوش اونایی که باید برسه. تو پست بعدی هم ببینمتون. به سلامت.